به نام خدا، خدای مهربان. دوستای عزیزم سلام. امیدوارم هر جا که هستید، هر کجای این سرزمین که هستید، در پناه خدا شاد و پیروز و سربلند باشید. من مصطفی خوشچین، دکترای آموزش زبان، بنیانگذار آموزش زبان به روش جذاب TLPS. امروز میخوام یکی از فعل‌های بسیار بسیار پرکاربرد اما غریب در زبان فارسی رو وقتی فارسی زبان ها میخوان صحبت کنن اصلا نمیدونن ازش چجور استفاده کنن رو به شما دوستای عزیز زبان آموزای گرامی آموزش بدم. دوستای گلم با من همراه باشید تا کاربرد فعل در به علاوه فعل to be در زبان انگلیسی رو یاد بگیرید و بتونید از اونها مثل افراد نیتیو و انگلیسی زبان استفاده بکنید. دوستای عزیزم، شما تصور کنید که میخواید بگید 4 تا درخت سیب توی حیاط هست، یا میخواید بگید توی حیاط یک استخر شنا هست، یا میخواید بگید توی آشپزخونه یک یخچال هست، و یا توی آشپزخونه 6 تا صندلی هست. دوستای گلم، این جملات رو به انگلیسی چجوری میگید؟ من سر کلاس بارها و بارها در نوشته ها، در صحبت های دانشجوها متوجه شدم ما بلافاصله طبق عادت میایم فارسی فکر میکنیم و جملاتمون رو به انگلیسی تبدیل میکنیم. یعنی اگر بخوایم بگیم 4 تا درخت سیب توی حیاط هست، میایم میگیم 4 apple trees are in the yard. و اگر بخوایم بگیم یه استخر شنا توی حیاط هست، میگیم A swimming pool is in the yard. و یا اگر بخوایم بگیم توی آشپزخونه یک یخچال هست، میگیم A refrigerator is in the kitchen. و یا اگر بخوایم بگیم 6 تا صندلی توی آشپزخونه هست، میگیم 6 chairs are in the kitchen. که دوستای عزیزم در ظاهر این جملات کاملا درست هستند و هیچ ایراد و هیچ مشکلی ندارن. دوستای عزیزم در زبان انگلیسی زبان ها وقتی میخوان همچین جملاتی رو استفاده بکنن، میان از فعل در به علاوه to be استفاده میکنن. ما قبلا با هم یاد گرفتیم که to be مصدر فعل و معنیش میشه بودن و در زمان حال میشه am, is, are. بستگی به فاعلی که داره باهاش به کار میره. اگر I باشه میشه am، اگه he باشه میشه is و اگر they باشه میشه are. و در اینجا هم در به علاوه فعل to be بستگی به اسم بعدش یا is میشه یا are میشه. وقتی شما میگید there is معنیش یعنی وجود داره، یعنی هست. وقتی میگی there are معنیش میشه وجود دارن، یعنی هستن. پس دوستای عزیزم there is وقتی به کار میره که شما میخواید بگید یک چیز در یه جای مشخصی وجود داره و there are وقتی به کار میره که شما میخواید بگید چند چیز در یک مکان یا در یک جایی هست. البته چند چیز یا چند نفر. منظورمون کلن اسمیه که بعد از اینها به کار میره. به عنوان مثال اگر شما بخواید بگید توی حیاط یه استخر شنا هست، میگید there is یعنی وجود داره، یعنی هست. چه چیزی؟ a swimming pool یک استخر شنا. a swimming pool چون مفرده فعل بعد از there هم باید is باشه. پس میشه there is a swimming pool. a swimming pool کجا؟ in the yard. دوستای عزیزم اگر خوب به این جمله توجه کنید، there is بعد there is a swimming pool یعنی فاعل واقعی ما به کار میره و بعد از اون هم in the yard مکانی به کار میره که اون چیز هست. پس there is a swimming pool in the yard یعنی توی حیاط
یه استخر شنا هست. There is a swimming pool. میخواید بگید روی میز یک دونه سیب قرمز هست. میگیم There is a red apple on the table. There is a red apple on the table یعنی روی میز یه دونه سیب قرمز هست. یا میخوایم بگیم روی میز یه بطری آب وجود داره یا هست. میگیم There is a bottle of water on the table. به این راحتی جملات ما ساخته میشن. اما دوستای عزیزم اگر بخوایم بگیم چند چیز یا چند نفر توی مکان مشخصی وجود داره باید از there are استفاده کنیم. There are یعنی وجود دارن یعنی هستن. پس اگه بخوایم بگیم توی حیاط 4 تا درخت سیب وجود داره باید بگیم There are 4 apple trees in the yard. There are 4 apple trees. پس در صورتی که اسم بعد از there جمع باشه و بخوایم بگیم چند چیز یا چند نفر توی جایی وجود داره باید از there are استفاده کنیم. There are 4 apple trees in the yard یعنی توی حیاط 4 تا درخت سیب هست. یا اگه بخوایم بگیم توی آشپزخونه 6 تا صندلی هست یا 6 تا صندلی وجود داره میگیم There are 6 chairs in the kitchen. There are 6 chairs in the kitchen یعنی توی آشپزخونه 6 تا صندلی وجود داره. دوستای عزیزم به این راحتی شما میتونید بگید که کسی یا کسانی چیزی یا چیزهایی در یک مکان مشخص وجود داره. پس دوستای گلم اگر خواستید بگید که توی کلاس ما 7 تا پسر هست نگید 7 boys are in my class. بگید There are 7 boys in my class. There are 7 boys in my class یعنی تو کلاس ما 7 تا پسر هست. اگه خواستید بگید توی جیب من یه اسکناس $100 هست لطفاً بگید There is a 100 bill in my pocket. There is a 100 bill in my pocket. A 100 bill به معنی اسکناس. A 100 bill یعنی یه اسکناس $100. There is a 100 bill in my pocket یعنی توی جیب من یه اسکناس $100 هست. دوستای عزیزم به این راحتی تمام جملاتی رو که شما دوست دارید میتونید به راحتی بسازید. حالا در ادامه ممکنه این سوال برای شما پیش بیاد که چجوری این جملات رو منفی و سوالی بکنیم. خیلی خیلی راحته. در اینجا هم میایم از افعال is و are استفاده کنیم. اگه is بیاد ابتدای جمله یا are بیاد ابتدای جمله جملات ما سوالی میشه. وقتی میگیم is there a book on the table آیا روی میز یک کتاب هست این جمله سوالیه. یا وقتی میگیم are there 2 boys in the class آیا توی کلاس 2 تا پسر هست اینجا هم جملات ما سوالی هست. پس دوستای عزیزم وقتی خواستیم شکل سوالی اونها رو بسازیم باید از is و are استفاده کنیم. به عنوان مثال تصور کنید میخواید بگید که آیا روی میز یه خودکار قرمز هست؟ پس میگیم Is there a red pen on the table? Is there a red pen on the table؟ یعنی آیا روی میز یه خودکار قرمز هست؟ حالا جواب مثبته. میخوایم بگیم بله هست. میگیم Yes there is. Yes there is میشه جواب کوتاه. حالا میخوایم جواب کامل رو بدیم میشه There is a red pen on the table. این میشه جواب کامل ما. حالا اگرم نیست میگیم No there isn't. جواب کوتاه نه وجود نداره. حالا اگر بخواید از جواب بلندم استفاده بکنید میگید There isn't a red pen on the table. There isn't a red pen on the table یعنی روی میز خودکار قرمز وجود نداره.
یا به عنوان مثال اگر بخوایم بپرسیم توی حیاط 2 درخت سیب هست، آیا هست؟ میخوایم اینو سوال کنیم، میگیم Are there 2 apple trees in the yard؟ آیا توی حیاط 2 درخت سیب هست؟ 2 درخت سیب وجود داره؟ حالا اگر بخوایم پاسخ بدیم میگیم Yes there are. این جواب مثبته، بله وجود داره، جواب مثبت کوتاه. حالا اگه دوست داشته باشیم جواب کامل بدیم میگیم There are 2 apple trees in the yard. There are 2 apple trees in the yard یعنی توی حیاط 2 درخت سیب هست. اما اگه پاسخ ما منفی باشه میشه No there aren't. No there aren't یعنی جواب کوتاه ما نه وجود نداره. در صورت نیاز به جواب کامل هم میتونیم بگیم There aren't 2 apple trees in the yard. توی حیاط 2 درخت سیب وجود نداره. پس دوستای عزیزم برای ساخت شکل سوالیش باید از is و are استفاده بکنیم و همونجور که توی جواب ها دیدید اگر بخوایم جملات منفی بسازیم باید به is و are not اضافه کنیم. There is not یا there isn't یعنی وجود نداره یعنی نیست و there aren't یا there are not یعنی وجود ندارن نیستن. اگه بخوایم بگیم توی حیاط درخت سیب یه دونه درخت سیب وجود نداره میگیم there isn't an apple tree in the yard. There isn't an apple tree in the yard یعنی توی حیاط یک درخت سیب نیست، یک درخت سیب وجود نداره. و یا اگر بخوایم بگیم توی آشپزخونه 2 یخچال نیست یا وجود نداره میگیم There aren't 2 refrigerators in the kitchen. There aren't 2 refrigerators in the kitchen یعنی توی آشپزخونه 2 یخچال وجود نداره یا 2 یخچال نیست. حالا دوستای عزیزم بیایید به اطراف خودتون نگاه کنید، به اتاقتون نگاه کنید. هر آنچه که در اتاقتون هست و میخواید بیانش کنید با there is یا there are. مثلا there is a bed in my room. تو اتاق من یه دونه تخت هست. There is a desk in my room. There is وجود داره هست. There is a desk یک میز مطالعه هست in my room. یا there are many books in my room. There are many books in my room. تو اتاق من تعداد زیادی کتاب هست. یا there are many pens on the desk. There are many pens on the desk. روی میز تعداد زیادی خودکار وجود داره. به این راحتی شما میتونید جملات زیادی رو بسازید و بیان کنید که در یک مکان یک سری چیز یا چیزها هست یا نیست. با آرزوی بهترین ها امیدوارم که تونسته باشم کاربرد فعل there is و تفاوتش در دیدگاه‌های فارسی و انگلیسی رو برای شما دوستای عزیزم خوب آموزش داده باشم، شما دقیقاً درک کرده باشید و حالا نوبت تکرار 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 و تمرین میرسه تا به طور کامل بهش مسلط بشید. با آرزوی بهترین ها برای شما دوستای عزیز تا درس بعد، دیدار بعد، همتون رو به خدای بزرگ میسپارم. شاد و پیروز و سربلند باشید.